سلام، من رامینم و خوش اومدیم به این ویدیوی دیگه. اگه یادتون باشه حدوداً 7-8 سال قبل، یعنی حوالی سالهای 2016 2017، ویدیوهای پرانک یا همون دوربین مخفی خیلی مد شده بودن. یعنی شما تو هر شبکه اجتماعی که میرفتی، تاپ ترین و پربازدیدترین ویدیوها همین ویدیوهای پرانک بودن. یعنی من قشنگ یادمه اون موقع هر کی از مادرش قهر میکرد، به جای اینکه بره خواننده بشه، میومد ویدیو پرانک میساخت. و موضوع این ویدیوها هم خیلی با هم دیگه متفاوت بود. مثلا یکی میرفت تو خیابون میزد پس کله ملت فرار میکرد، یا یکی دیگه میرفت زیر دوش همون شامپو میریخت رو سرشون. کلا هر کی هر کاری از دستش برمیاد انجام میداد تا بازدید بیشتری بگیره. و مطمئنم که خوب یادتون هست اینجور ویدیوها رو. خدا رو شکر میشه گفت از اون دوران دیگه تقریبا گذشتیم و دیگه کسی خیلی اینجور ویدیوها رو نگاه نمیکنه، چون اکثرا مردم فهمیدن که 99% این ویدیوها فیک و ساختگی ان. ولی تو همون سالا یک کانال یوتیوب پرانک ژاپنی بود که البته الان دیگه پاک شده و نیستش، که یه سری ویدیوهایی میذاشت که توش مثلا یه دختر جوونی آروم آروم از پشت میرفت سمت یه مرد میانسالی و بعد دست میکرد با اتکلون یا نمیدونم حالا هر مایه دیگه میزد به صورت اون مرده و بعدم میخندید و از پشت فرار میکرد. خب همچین ویدیوهایی در ظاهر خیلی ساده به نظر میان و هیچ چیز خاصی در موردشون به نظر میرسه که نباشه. ولی یکی از ویدیوهای این کانال، یا بهتره بگم آخرین ویدیوشون، توش یه جنایتی اتفاق افتاد که دهن کل دنیا باز موند. این ویدیو پرانک آخریشون اونقدر استادانه و ماهرانه طراحی شده بود که کل دنیا از شنیدنش شوکه شدن. تبعاتش در حد بین‌المللی بود و کلی اتفاقای عجیب غریب داخلش افتاد. مطمئنم که شما هم از شنیدنش شوکه میشین. پس بهتون پیشنهاد میکنم حتما تا آخر این ویدیو رو ببینید، چون داستانش واقعا عجیب غریب و جالبه. ولی قبل از اینکه بریم سراغ این ویدیو، لطفاً ویدیو رو لایک کنید و اگه تو کانال سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید. بریم سراغ این ویدیو. داستان این ویدیو از دید یه دختری به اسم سیتی آیشا روایت میشه و جلوتر دلیلش رو متوجه میشیم. سیتی اهل یه روستای خیلی کوچیک تو اندونزی بود و با پدر و مادر و برادر کوچیکترش زندگی میکرد. خانواده سیتی کشاورز بودن و وضع مالیشون هم شدیداً بد بود. یعنی اونقدر فقیر بودن که حتی خرج خورد و خوراکشون هم نمیتونستن در بیارن. به خاطر همینم سیتی هیچ وقت نتونسته بود مدرسه‌ش رو تموم کنه و مهارت یا توانایی خاصی نداشت که بتونه ازش استفاده کنه و پول در بیاره. ولی با وجود این، خانواده‌اش ازش انتظار داشتن که به عنوان بچه بزرگ خانواده بره بیرون کار کنه، پول در بیاره و کمک خرج خانواده باشه. خود سیتی هم البته مشکلی با این قضیه نداشت. یعنی برای خودش هم سخت بود که میدید پدر و مادر و برادرش اینقدر تو فقر دارن زندگی میکنن، اینقدر دارن سختی میکشن. به خاطر همینم تو سن 16 سالگی بلند میشه میره جاکارتا تا اونجا کار کنه، پول در بیاره و بفرسته برای خانواده‌اش. و اولین کارش هم توی تولیدی لباس بود. خیلی هم اونجا سخت کار میکرد. یعنی بعضی روزا تا حتی 16-17 ساعت هم اونجا کار میکرد. چند وقت که میگذره صاحب اون تولیدی از سیتی خوشش میاد و این دو نفر وقتی سیتی 17 سالش بوده با هم دیگه ازدواج میکنن. و بعد از چند سال هم این دو نفر بچه دار میشن. ولی ازدواجشون دوامی نداشته و چند سال بعد از به دنیا اومدن بچه‌شون این دو نفر از هم دیگه جدا میشن. و این جدا شدنشون هم با هزار تا دلخوری و ناراحتی بود. و پدرش هم میگه حالا که اینجوری شد، من دیگه اصلا مسئولیت این بچه رو قبول نمیکنم. همه مسئولیتش گردن خوده. و حالا سیتی علاوه بر خرج خودش، خرج پدر و مادرش و خرج برادرش، باید خرج بچه‌ش رو هم میداد. یعنی حساب کنید چقدر زیر فشار مالی بود. و طبیعتا از اون تولیدی لباس هم اومده بود بیرون و کار دیگه‌ای هم نداشت. و چون تحصیلاتش هم تموم نکرده بود، مهارت یا توانایی خاصی نداشت که بتونه بره با استفاده از اونها پول در بیاره. و به همین خاطر بلند میشه میره کوالالامپور مالزی و اونجا توی سالن ماساژ شروع به کار میکنه. ولی اونجا این ماساژور عادی نبود. مشتریاش خاص بودن، یعنی نوع ماساژ خاصی رو ارائه میداد. میدونید که منظورم چیه؟ سیتی و دخترایی که تو اون سالن ماساژ کار میکردن، اکثرشون دخترایی بودن که فقیر بودن و از شهرها و کشورهای اطراف اومده بودن. ولی چون همشون جوون بودن و ظاهر خوبی داشتن، دقیقاً این توهمو داشتن که یه روزی از اینجا میان بیرون و یا مدل میشن یا بازیگر میشن یا حتی خواننده میشن. یه روز که سیتی و دوستاش رفته بودن بار، داشتن نوشیدنی میخوردن، با هم دیگه صحبت میکردن، یه پسر جوون میاد نزدیک، خودش رو معرفی میکنه و میگه که اسمش جیمز، اهل ژاپنه و تهیه کننده برنامه‌های تلویزیونی و میگه پروژه بعدیشون یه برنامه پرانکه و قراره یه سری ویدیو بسازن و روی یوتیوب منتشرش کنن. و به سیتی میگه که ظاهرش خیلی خوبه و اگه دوست داشته باشه میتونه بیاد باهاش همکاری کنه و تو این ویدیوها نقش داشته باشه. سیتی اولش خیلی خوشبین نبوده به این قضیه، چون یه کمی به جیمز شک داشته. ولی از اونجایی که ویدیوهای پرانک اون موقع خیلی ویو میخورد و از طرف دیگه هم سیتی دوست داشت که از اون کارش بیاد بیرون، تجربه بازیگری داشته باشه، از طرف دیگه هم کلی پول در بیاره و برای خانواده‌اش بفرسته، پیشنهاد جیمز رو قبول میکنه. چند هفته بعدش سیتی باورش نمیشد که همچین تغییر بزرگی تو زندگیش رخ داده. تا همین چند هفته پیش تو سالن ماساژ داشت کار میکرد و مشتریایی که میومدن پیشش اکثرا برای این بود که بهش پیشنهاد بی‌شرمانه بدن. ولی الان تو هواپیما نشسته بود و از این شهر میرفت به اون شهر و از این کشور به اون کشور و میرفت تو این ویدیوهای پرانک بازی میکرد و کلی هم معروف شده بود.
یعنی سیتی تو تصورات خودش تبدیل به یه سوپر استار شده بود. چند روز بعدش وقتی سیتی تو اتاقش نشسته بوده، جیمز باهاش تماس میگیره و میگه که قرار بزرگترین و سنگین‌ترین پروژه‌مون رو انجام بدیم و این ویدیو پرانک قرار یه ویدیو خیلی بزرگ باشه و تو هم نقش اصلیش هستی و وقتی این ویدیو تموم بشه بهت $100 آمریکا میدیم که مبلغ زیادی بود برای سیتی. چند وقت بعدش، یعنی شب قبل از فیلمبرداری، سیتی زنگ میزنه به مادرش و بهش میگه که قرار فردا بزرگترین پروژه زندگیشو انجام بده و قراره که $100 گیرش بیاد و همه اون $100 رو میفرسته برای خانواده‌اش تا خرج خودشون و پسرش بکنن. بعد از اینکه با مادرش صحبت میکنه، مادرش گوشی رو میده به پسرش و یکم هم با پسرش صحبت میکنه و بعدم گوشی رو قطع میکنه و میگیره میخوابه. ولی اونقدر هیجان داشته که اصلا خوابش نمیبرده. همش استرس اینو داشته که مبادا اینکه بزرگترین پروژه زندگیم و بزرگترین پروژه جیمز به خاطر من خراب بشه. تو طول یه هفته منتهی به فیلمبرداری، سیتی و جیمز مرتباً داشتن سناریوی ویدیو رو تمرین میکردن و کاری هم که قرار بود بکنن دقیقاً مثل ویدیوهای قبلیشون بود. یعنی سیتی میرفت نزدیک آدمی که معمولاً میان سال بود و یه اتکلانی در می آورد میزد به صورتش، بعدم میخندید و فرار میکرد. بعدم دوربین کل این پروسه رو ضبط میکرد و آخرش هم زوم میکرد و صورت اون طرف تا ریاکشنش رو ببینه. ولی ویدیویی که قرار بود فردا ضبط کنن یه تفاوتی با بقیه ویدیوهاشون داشت. تو بقیه ویدیوها سیتی تنها بازیگر اون ویدیوها بود. یعنی کسی بود که میرفت دوربین مخفی رو انجام میداد و یه نفر دیگه هم بود که دوربین مخفی روش انجام میشد که اون از آدمای عادی بود. یعنی نمیدونست چه خبر و چه اتفاقی قراره بیفته چون عضو تیم نبود. ولی تو این ویدیو جدیدشون دو تا بازیگر دیگه هم بودن. یکیشون یه دختری بود که قرار بود شوخی و دوربین مخفی رو همراه سیتی انجام بده، یعنی دقیقاً همون کاری که سیتی تو بقیه ویدیوها رو انجام میداد این بار قرار بود 2 نفره با یه دختر دیگه انجام بده. و نفر سومشون هم همونی بود که تو بقیه ویدیوها همیشه میرفتن سر شوخی رو انجام میدادن، دوربین مخفی رو روش اجرا میکردن و معمولاً از آدمای عادی بود. ولی این بار قرار بود یه بازیگری باشه از خودشون، چون جیمز گفته بود که میخواد همه چیز پرفکت باشه و همه چیز به بهترین شکل ممکن خودش انجام بشه. برای همین لازم بود که همه چیز و همه بازیگراش فیک باشن و از آدمای عادی نباشه. بالاخره روز فیلمبرداری میرسه، سیتی صبح خیلی زود از خواب بیدار میشه، لباساشو میپوشه، آرایش میکنه و بعدم میره به اون محلی که با جیمز و بقیه اعضای گروه قرار داشتن و از اونجا هم سوار تاکسی میشن و میرن فرودگاه بین‌المللی کوالالامپور که قرار بوده ویدیو رو توش ضبط کنن. و بعد از اینکه میرسن اونجا همشون میرن توی رستوران میشینن و منتظر اون بازیگر سومه میشن تا بیاد و ضبط رو شروع کنن. حین اینکه تو اون رستوران منتظر نشسته بودن، سیتی اون بازیگر دومیه، یعنی همون دختری که قرار بوده دوربین مخفی رو همراه سیتی انجام بده، شروع میکنن با هم دیگه صحبت میکنن و دختره بهش میگه که اسمش دوان تی هوانگ، اهل ویتنامه و 28 سالشه و دقیقاً مثل سیتی از یه خانواده خیلی فقیر اومده کوالالامپور تا کار کنه، پول در بیاره و برای خانواده‌اش پول بفرسته. که دقیقاً مثل خود سیتی اونجا با جیمز آشنا میشه، جیمز بهش پیشنهاد کار میده و اونم قبول میکنه. و بالاخره بعد از 1 ساعت انتظار، حوالی ساعت 9 صبح، جیمز از جاش بلند میشه، به یه نفر اشاره میکنه، میگه اونها اومدش. و داشت به یه مرد میانسالی اشاره میکرد که یه کوله پشتی روی دوشش بود و دقیقاً عین همون سوژه‌هایی بود که تو بقیه ویدیوها میرفتن شوخی رو روش انجام میدادن. ظاهرش یه جوری بود که انگار مخصوصاً خودش آماده کرده بود برای اون ویدیو و یه جوری هم رفتار میکرد که انگار مثلا حواسش نیست و داره کار خودش انجام میده. و اون قرار بود بازیگر سومی باشه، یعنی همونی که قرار بود شوخی روش انجام بشه. تو همون لحظه جیمز به سیتی و دوان اشاره میکنه، میگه سری بلند شین برین اون کاری که تمرین کردیم و انجام بدین که فیلمبرداری شروع شده. قرار بود که سیتی اتکلون برداره، بره بزنه تو صورت اون بازیگر سومیه و بعدم بخنده و فرار کنه. و دوان هم قرار بود که دقیقاً همین کارو انجام بده، ولی فرقش این بود که قرار نبود اتکلون بزنه تو صورتش. یه دستمال خیس داشت که قرار بود بره از پشت بذاره رو صورت اون بازیگره و بعدم دقیقاً مثل سیتی بخنده و فرار کنه و بره. سیتی اون اتکلونی که جیمز بهش داده بوده رو برمی‌داره و شروع میکنه و حرکت میکنه به سمت سوژه. و تو راه هم همش استرس اینو داشته که مبادا یه موقع خرابکاری کنه، مبادا یه موقع اشتباهی انجام بده که فیلمبرداری خراب بشه، چون جیمز بهش گفته بود که این بزرگترین پروژه شونه و خیلی هم مهمه. سیتی و دوان از 2 تا مسیر مختلف نزدیک میشن به سوژه. سیتی از سمت چپش دورش میزنه و میره جلوش وای میسه و از اونجا با سر به دوان سیگنال میده و به محض اینکه سیگنالو میده، دوان از پشت سرش میدوه میاد و دستمال خیسو میذاره رو صورتش و بعدم دستمالو برمی‌داره و پشت سرش سیتی میاد و اتکلونو میزنه تو صورتش. بعدم هر دوتاشون میخندن و از 2 تا جهت مختلف فرار میکنن. سیتی حرکت میکنه میره به سمت سرویس بهداشتی تا دست و صورتشو بشوره و تو همون حین که داشته میرفته لباساشو درست میکنه، موهاشو درست میکنه، چون فکر میکرد هنوز دارن ازش فیلمبرداری میکنن. و وقتی میرسه به سرویس بهداشتی، دست و صورتشو میشوره و بالاخره یه نفس راحتی میکشه، چون به نظر خودشون کاری که ازش خواسته بودن رو به بهترین شکل ممکن انجام داده بود و سناریوی دوربین مخفیشون دقیقاً طبق نقشه پیش رفته بود. و بعدم از سرویس میاد بیرون و میره اونجایی که قرار بوده با جیمز و بقیه اعضای گروه بعد از فیلمبرداری ملاقات داشته باشه. ولی وقتی میرسه اونجا میبینه که هیچ کس اونجا نیست.
با خودش میگه حالا شاید من چون کارم تو سرویس طول کشیده مستقیم رفتن باجه تاکسی ها منتظر من وایسادن تا من برم اونجا بعد تاکسی بگیریم با هم دیگه بریم. ولی وقتی میرسه به واجه تاکسی ها میبینه که اونجا هم هیچ کس نیست. حدوداً یه 10 دقیقه منتظر وای میسه اونجا ولی هیچ خبری از هیچ کس نمیشه. به خاطر همینم به جیمز پیام میده ولی هیچ جوابی نمیگیره. با خودش میگه شاید رفتن یه جای دیگه فرودگاه وایسادن، برم اونجا رو بگردم. ولی وقتی میخواسته شروع کنه به حرکت کردن متوجه میشه که حالش اونقدر بده که اصلا نمیتونه حرکت کنه. برای همینم تاکسی میگیره تا برگرده خونه. و تو راه اونقدر حالش بد میشه که راننده میزنه کنار و این پیاده میشه و میاره بالا و با خودش فکر میکنه، میگه شاید به خاطر اون نوشیدنی بوده که شب قبل خوردن، احتمالاً به خاطر همونه. وقتی میرسه خونه حالش اونقدر بد بوده و از طرفی هم اعصابش اونقدر خورد بوده که جیمز و بقیه اعضای گروه پیچوندنش که مستقیم بدون اینکه لباسش هم عوض کنه میره فقط میگیره میخوابه. صبح روز بعدش از خواب بیدار میشه ولی حالش خیلی خوب بوده، یعنی دیگه اون احساس مریضی شب قبل رو نداشته. و اولین کاری هم که میکنه اینه که گوشیشو برمیداره تا چک کنه ببینه جیمز بهش پیام داده، زنگ زده یا نه. ولی در کمال تعجب هیچ پیام یا تماسی از طرف جیمز نداشت و به محض اینکه متوجه این قضیه میشه شماره جیمز رو میگیره تا بهش زنگ بزنه. ولی وقتی بهش زنگ میزنه متوجه میشه که گوشیش خاموشه. کلی فکرای مختلف اومد تو ذهنش. میگفت نکنه من نقشمو بد انجام دادم، نکنه اشتباهی کردم که اینا الان اینجوری دارن باهام رفتار میکنن. اصلا اگه بخوان منو بپیچونن چی؟ اگه بخوان پولمو ندن چی؟ من به خانواده‌ام قول دادم که این پولو میفرستم براشون. و کل اون روز همه این فکرها دائما تو سرش میچرخیدن و همش هم هی زنگ میزد به جیمز ولی بازم جوابی نمیگرفت و شماره کس دیگه هم از اعضای گروه نداشت که بخواست بهش زنگ بزنه. و همش هم با خودش فکر میکرد، میگفت حالا اگه منم یه کاری کرده باشم، ما چند هفته است داریم با هم دیگه کار میکنیم، با هم دیگه میرفتیم بیرون، میگفتیم، میخندیدیم، از زندگی خصوصیمون برای هم دیگه میگفتیم. یعنی اگه من حتی کاری هم کرده باشم واقعا لیاقت اینو دارم که اینجوری با هم رفتار بشه؟ فردای اون روز سیتی با خودش میگه گور بابای همشون، اینا همشون یه مش آدم نامردن، دیگه حتی زنگم بزنن جوابشون رو نمیدن. و همون روزم وسایلشو جمع میکنه و تصمیم میگیره که برگرده شهرشون و بعد از ظهر همون روزم تاکسی میگیره و میره فرودگاه. و وقتی داشته از گیت امنیتی رد میشده متوجه میشه که پشت سرش صدای همهمه میاد. وقتی پشت سرش رو نگاه میکنه میبینه که 6 تا مأمور پلیس دارن با سرعت میدوئن سمتش. اولش فکر میکرده میخوام بیان ازش رد شن، برن از گیت امنیتی رد بشن برن داخل و خودشو میکشه کنار. ولی خوب که دقت میکنه میبینه مستقیم دارن میان به سمت خودش و وقتی میرسن بهش برش میگردونن، دستاشو میزنن پشت سرش و بهش دستبند میزنن. به محض اینکه این اتفاق میفته سیتی میگه حالا فهمیدم، اینا از دیروز تا حالا دارن مقدمه چینی میکنن که من بیام اینجا رو من دوربین مخفی انجام بدن، میخواستن منو سر کار بذارن. الانم اومدن به این آدما لباس پلیس پوشوندن تا منو سر کار بذارن، منو بترسونن. و به یکی از مامورا میگه میدونم دارین شوخی میکنین، مسخره بازیاتون رو تموم کنین، دستامو باز کنین برن. که همون ماموره بهش میگه این شوخی نیست خانم، شما بازداشتین. و وقتی که دلیل دستگیر شدنش رو بهش میگن سیتی نزدیک بوده سکته کنه. اتفاقی که واقعا تو اون دوربین مخفی افتاده بود اینجوریه. بعد از اینکه دوان اون دستمال خیس رو میذاره رو صورت بازیگر سوم و بعدم سیتی میاد اون اتکلون میزنه تو صورتش، بازیگر سومی همونجا خشکش میزنه و بعدم با حالت سرگیجه و تلو خورون میره پیش مأمور پلیس و به اون میگه که سرش گیج میره. مأمورم که میبینه واقعا انگار حالش بده میبرتش کلینیک فرودگاه و همونطور که تو کلینیک نشسته بوده میگه که الان علاوه بر سرگیجه کل بدنش هم درد شدید داره و تو همون حالت کم کم هوشیاریشو از دست میده و میفته رو زمین. به محض اینکه میفته رو زمین پرسنل درمانگاه میذارنش رو برانکارد و میذارنش داخل آمبولانس. اون آمبولانس هم میخواسته بره بیمارستان که دیگه دیر شده بوده و تو راه جونش رو از دست میده. سیتی و دوان روحشون هم خبر نداشته که همچین اتفاقی برای اون بازیگر سومی افتاده. وقتی دوربین مخفیشون کامل شده بوده هر دوتاشون از 2 تا مسیر مختلف رفته بودن تو 2 تا دستشویی مختلف و وقتی کارشون تموم میشه تو 2 تا تایم مختلف میرن به محل ملاقات و اونجا هیچ کس رو نمیبینن و بعدم برمیگردن هتلاشون. دلیل اینکه جیمز و بقیه اعضای گروه اون روز تو محل ملاقات نبودن این بود که خودشون نمیخواستن اونجا باشن. بعد از اینکه میبینن سیتی و دوان دوربین مخفی رو با موفقیت انجام دادن میرن سوار هواپیما میشن و از کشور خارج میشن، چون جیمز و بقیه اعضای گروه واقعا تهیه کننده و فیلمبردار و کارگردان نبودن و این برنامه دوربین مخفی هم که داشتن کلش یه نمایش بود. در واقع اسم واقعی جیمز ریجیو بود و برای دولت کره شمالی کار میکرد و بهش مأموریت داده بودن تا دخترای ساده‌ای مثل سیتی و دوان رو گول بزنه، ازشون سوء استفاده کنه تا این مأموریت فوق سری رو انجام بدن. این مأموریت اونقدر حساس و بزرگ بود که جیمز و بقیه اعضای گروه چندین هفته خودشون رو جای کارگردان، تهیه کننده و فیلمبردار جا زده بودن
تا بتونن به این دخترها نزدیک بشن، کم کم اعتمادشون رو جلب کنن و بعدم بتونن ازشون سوء استفاده کنن. تمام اون ویدیوهایی که قبل از این دوربین مخفی آخری گرفته بودن هیچ کدوم واقعی نبودن، همشون فیک و ساختگی بودن. در واقع اونا تمرینایی بودن برای این ویدیوی آخری. جیمز و بقیه اعضای گروه میخواستن مطمئن بشن که سیتی و دوان دقیقاً میدونن چیکار کنن و دقیقاً همون کاری که جیمز و بقیه اعضای گروه میخوان رو انجام بدن و اینکه آماده هستن برای اون ویدیوی آخری و لحظه آخری هم جا نمیزنن و برن بیرون. تو روزی که اون دوربین مخفی انجام شده بود، اون اتکلونی که به سیتی داده بودن در واقع اتکلون نبود و اون مایعی هم که روی پارچه دست دوان ریخته بودن آب نبود. در واقع این دوتا مایع مواد تشکیل دهنده یه عامل اعصاب و یه گاز خیلی خطرناک و کشنده به اسم VX بود. این دوتا ماده به صورت جدا جدا هیچ خطری ندارن و اصلا کشنده نیستن، ولی وقتی با همدیگه ترکیب میشن تبدیل به یه سم خیلی خطرناک و کشنده میشن. برای همینم لازم بود که سیتی و دوان اون پرانک رو با همدیگه انجام بدن. یعنی دوان قرار بود که اون ماده اولی رو بزنه رو صورت قربانی و بعدم سیتی بیاد ماده دوم رو بزنه. یعنی اینجوری جیمز میخواست که این دوتا ماده با هم ترکیب بشن، برن رو صورت اون قربانی و بکشنش. قربانی این دوربین مخفی بازیگر نبود، بلکه یه آدمی بود به اسم کیم جانگ نام که روحش هم خبر نداشت چه اتفاقی داره میفته. و وقتی اون دوتا ماده رو صورتش ترکیب شده بودن، دیگه مرگش قطعی بود و هیچ راهی نداشت که نجات پیدا کنه و مرگش هم فوق‌العاده دردناک و زجرآور بوده. در واقع سیتی و دوان ناخواسته یکی از بزرگترین ترورهای سیاسی تاریخ انجام داده بودن، چون کیم جانگ نام برادر تبعید شده کیم جانگ اون رهبر دیکتاتور کره شمالی بود و با اینکه دیکتاتور کره شمالی دست داشتن توی این موضوع رد کرده بود، همه معتقدن که این ترور به دستور شخص خودش انجام شده. سیتی و دوان اولش به جرم قتل دستگیر شدن که مجازاتش تو مالزی اعدامه، ولی وقتی متوجه شدن که این دو نفر فقط بازیچه بودن و نقش اصلی نداشتن، رفع اتهام شدن و آزادشون کردن. دوربینای امنیتی فرودگاه نشون میداد که اون دو نفر اون سم خطرناک رو بعد از اینکه ترکیب شده بود میزدن به صورتشون، میزدن به موهاشون، میزدن به لباساشون و کاملا مشخص بود که اصلا هیچ ایده‌ای ندارن که اون چیه که رو دستاشونه و به همین خاطر بود که گفتن اینا گناهکار نیستن، اصلا نمیدونستن که چه خبره. و دلیل این که سیتی بعد از اینکه داشته از فرودگاه برمیگشته تو تاکسی اونقدر حالش بد شده بود، همین بود که این ماده رو به سر و صورتش زده بود. ولی خب میزانش اونقدر نبوده که بخواد بکشتش، فقط باعث شده بود که حالش یکم بد بشه. جیمز و بقیه اعضای گروه هیچ وقت پیدا نشدن و هیچ وقت هم دستگیر نشدن. و همونطور که گفتم کره شمالی هم دست داشتن تو این موضوع رو کاملا رد کرد. خیلی ممنون که این ویدیو رو تا اینجا دیدین. امیدوارم ازش خوشتون اومده باشه. اگه دوستش داشتین لطفاً لایکش کنید و اگه تو کانالم سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید. تا ویدیوی بعدی، خدافظ.